بسم الله الرحمن الرحیم. اصول جواب بر بی‌آداب. شخصی بی‌آداب ابن حیبر را حقارت می کند. ابن حیبر از او روی گردانید. مرد بی‌آداب باز با غضب آمده گفت: من تو را حقارت دارم، نه به دیگر کس. ابن حیبر گفت: من هم از تو روی گردانیدم، نه از کسی دیگر. سکوت و بی‌توجهی بهترین جواب است بر ضد بی‌آداب هم باشد. نباید زبان را آلوده افلاس کرد. حضرت علی رضی الله عنه فرموده است: شخصی که می خواهد رهبر خلق شود، در اول باید خودش را اصلاح نماید و بعد به اصلاح دیگران بپردازد. پیش از آنی که با سخن به آنها ادب را آموزاند، اول باید با رفتار خوب به آنها ادب را آموزاند.